بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام على سیدنا محمد و آله الطاهرین رحمة الله علی آبائهم اجمعین. فحدثنی ابو ذر، این رو ابوالاسود دوعلی نقل می کند که در ربزه رفتم نزد جناب ابی ذر، او برای من اینجور گفت: قال دخلت ذات یوم فی صدر نهاره علی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فی مسجده فلم ار فی المسجد احدا من الناس الا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و علی علیه السلام الی جانبه جالس، فاغتنمت خلوة المسجد فقلت یا رسول الله بأبي أنت و أمي أوصني بوصية ينفعني الله بها. فقال نعم وأكرم بك يا أبا ذر إنك منا أهل البيت وإني موصيك بوصية فاحفظها فإنها جامعة لطرق الخير و سبله فإنك إن حفظتها كان لك بها کفلان، دو سهم، و کفلین من رحمتک که در دعا داریم، دو بخش، حالا یا دنیا و آخرت یا به طور مضاعف، مطلقاً به طور مضاعف. یا ابا ذر اعبد الله کأنک تراه، جوری خدا رو عبادت کن که گویی خدا رو به چشم میبینی. فانک ان کنت لا تراه فانه یراک، اگر تو با چشم سر او رو مشاهده نمی کنی ولی او تو رو مشاهده میکنه. یعنی خدای متعال رو در همه احوال حاضر و ناظر بدان، خودت رو در محضر حضرت حق تعالی بدان که این حالت رو اگر کسی داشته باشد، این بهترین حالات، بهترین وسیله است که انسان رو از گناهان و چیزهایی که مبغوض پروردگار است دور می کند و با اون چی که محبوب خداوند عزوجل هست او رو نزدیک میکنه و شایق میکنه. بعد میفرماید که وعلم ان اول عبادت الله المعرفة به، اولین پایه عبادت پروردگار این است که به وجود اقدس الهی معرفت پیدا کن، معرفت پیدا کن. بسیاری از این معارفی که در دنیای ادیان وجود دارد که معارف ناقص و غلط و آمیخته با توهمات، این بزرگترین وسیله برای انحراف اونها در وادی گناهه. یعنی خدا رو یک موجود شبیه انسان، با احساسات انسانی، با فهم و علم انسانی، با محدودیت‌های انسانی، منتها در یه رتبه بالاتر از انسان‌های معمولی، اینجور تصور می‌کنن که شما در معارف مسیحی که حالا بیشتر از همه نزدیک ما هست اگر مشاهده کنید این معنا رو می‌بینید. خب خدایی که با او بایستی مجادله کرد، خدایی که بایستی از او انتظار شر داشت، انتظار احساسات و هیجانات مخصوص انسان از او انتظار داشت و او رو به این چیزها آلوده دانست، این خدا خدایی نیست که انسان او رو به درستی عبادت بکنه. اولین پایه عبادت، بلکه اولین عبادت پروردگار متعال معرفت درست پروردگار. بعد اون وقت حضرت
چیزهایی رو ذکر میکنن که حالا بعد انشالله میخونیم. صفحه 363.